بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العلی العظیم. دعوت میکنم از سردار کرمی استاندار محترم استان سیستان و بلوچستان و انشاءالله بهره خواهیم برد از بیان و کلام ارزشمند این بزرگوار. همراهی بفرمایید به ذکر لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. حسبنا الله ربی نعم المولا و نعم النصیر. یاد امام بزرگوار و همه شهدای عزیز، شهید حضرت آیت الله رییسی و همراهان عزیزشون، شهید هنیه و همه شهدای عزیز گرامی داریم. سلام و صلوات خدای متعال بر روح پاک و مطهر همه شهدای عزیز. ایام اربعین سرور و سالار شهیدان حضرت عبدالله حسین و یاران و وفایش رو تسلیت عرض می‌کنیم. امام بزرگوار راه دلدادگی به خدای متعال رمز و راز بندگی و همه ما یاد داد. امام سرتاسر زندگیش با همه وجودش فرمان الهی را اجرایی کرد و تمام تلاشش برای حفظ اسلام عزیز بود، برای اینکه اسلام عزیز پایدار بماند و در سطح عالم گسترش پیدا کنه. با همه زندگیش به میدان آمد. سرتاسر زندگی امام بزرگوار برای همه ما درس. شما تو صحرای کربلا ببینید امام وقتی به نماز ایستاد، امام میتونست بره توی خیمه نماز بخونه، اما چرا اومد وسط میدان جنگ به نماز ایستاد؟ برای اینکه به ما یاد بده که نماز ستونه، این قبلت قبل مصبا. اگه نماز قبول بشه همه اعمال قبول بشه، چون نماز دلدادگی به خدای متعاله. چرا امام شب که باید 1 ساعت بیشتر زنده باشه؟ چون عاشق خدا بود، عاشق کلام الهی بود. شما حتی سر مبارک امام بالای قرآن تلاوت میکرد، برای اینکه میگه قرآن بهترین دستورالعمل زندگیه، راهنمای بشر، کتاب هدایت، نوره. که ما در زندگیمون از قرآن بهره بگیریم، از این کلام الهی. امام چرا فرمود به لشکرش همه دنبال یار میگردن؟ امام فرمود هر کسی حق و ناس کردنشه از این لشکر بره. چقدر به فرمان الهی تاکید داشتن امام. سرتاسر درس برای ما و باید از این فرصت هایی که در اختیار ما قرار گرفته خدای متعال قرار داده، شهادت امام بزرگوار و یاران عزیزش که با همه وجود ایستادن تا اسلام زنده بماند، تا فرمان الهی اجرایی بشه. از این باید درس بگیریم و استفاده کنیم. الحمدلله همه عزیزان می‌مونن و هر سلام و ادب داریم به خدمت همه عزیزان. تشکر می‌کنیم از همه عزیزانی که خالصانه برای اجرای فرمان امام و
اجرای فرمان الهی و زندگی نگاه داشتن یاد امام بزرگوار اومدن برن خدمت میکنن به زائرین عزیزی که با همه وجود این راه عشق و دلدادگی به خدای متعال طی. این وحدتی که امام بزرگوار در امت اسلامی ایجاد کرده، این جاذبه‌ای که امام در همه انسان‌ها ایجاد کرده، چه مسلمان چه غیر مسلمان، هیچ چیزی نیست جز این که هر چیزی انجام داد فقط برای خدا انجام داد. شما هم همین راه دارید میرید. الان این موکبایی که این در واقع خدمات دادن، تلاش کردن، خیلی عزیزان کسی کارشون رو ندیده، کسی ازشون تقدیر تشکر نکرده، اما یقین بدانید که خدا میبینه. همین که خدا میبیند کفایت میکنه. تقدیر تشکرهای دنیایی هم سطحی میگذاره، اما اینکه خدا میبینه، خدا کار شما رو میبینه. این به زندگی شما برکت میده، این به فکر شما برکت میده، این به کار شما برکت میده. کار خدایی دارید انجام میدید، چون با همه توانتون اومدید به میدان، از وقتتون، از زندگیتون گذاشتید، از مالتون گذاشتید، اومدید در این راه دارید خدمت میکنید. خب چه خدمت صادقانه تر از این؟ چه خدمتی بالاتر از این که خیلی کاری که دارید انجام میدید پنهانیه، کسی هم تشکر نمیکنه، اما این در درگاه الهی محفوظه. همین مهمه، همین برمانه. زمانهای ما عزیزان به سرعت سپری میشه. شما تصویر سال گذشته رو بیار تو ذهن، تصویر الان هم بیار. عمر ما مثل این تصویر در حال گذشتنه، اما اون کسی که به این صحنه، به این تصویر جذابیت میده، اونی که کار خداییه. بعد این تصویر میشه ماندگار. وقتی برای خدا کار کردی، وقتی برای خدا تلاش کردی، وقتی برای خدا قدم برداشتی، خدا دوست داره که توی این راه قرار داده. خدا دوست داره که اومده توی این راه. شکر این نعمت الهی که خدا به ما داده که توی عصری قرار گرفتیم که انقلاب اسلامی هست. امام بزرگوار مقام معظم رهبری ادامه دهنده حرکت انبیا و ائمه علیه السلام هستند. امروز ببینید در دنیا، امروز غزه آشوراست. این فرزندان معصوم، کودکان به بدترین شرایط و سخت‌ترین جنایاتی که صهیونیست‌ها دارن مرتکب میشن. تو دنیا هیچ گوشش به دکار نیست، نه سازمان مللی نه کشورهای دیگه، همه در حال به غفلتن. شما ببینید هر جنایتی که تو فکر بشریت صهیونیست‌ها دارن مرتکب میشن، کسی صداش بلنده؟ از یه نفر اینجا اگر یا آسیبی بونه تو کشور ما، تمام سازمان‌های بین‌المللی کشورهای غربی میان به میدان. شما چند هزار نفر، بعد چقدر فلاکت باری این چند هزار نفری که دارن از فلسطینیا، غیر از اونایی که به شهادت رسیدن، تنها پشتوانه اینا جبهه مقاومت هست و تنها اتکاشون به خدای متعاله. ما اگر همه کارامون متکی به خدا باشیم، چون وقتی خدا رو داریم یعنی همه عالم رو داریم، از هیچ قدرتی با هم نداریم، چون همه قدرت ها در ید قدرت الهیه. قدرتی وجود نداره، کسی وجود نداره غیر از خدای متعال. بنابراین امروز انقلاب اسلامی، پرچمدار امت اسلامی تو همه میدان ها حضور داره و به برکت عنایات الهی حرکت اسلام عزیز تو دنیا روز به روز داره پیش میره و آینده از آن اسلام عزیز خواهد بود. بعد این راه سختی داره، مشکلات داره، اما وقتی شما به خدا متکی باشی، وقتی اراده قوی باشه، که امروز ملت ایران با اراده قوی همه مشکلات پشت سر گذاشته و محکم داره از این جبهه مقاومت حمایت میکنه و غرب با تمام امکاناتش، آمریکایی‌ها و غربی‌ها اومدن به میدان و از صهیونیست‌ها دارن حمایت میکنن. اما آینده از آن اسلام عزیز، این وعده الهی است در قرآن و انشاءالله تحقق پیدا خواهد کرد. امروز انسجام، وحدت در امت اسلامی که از ضروریاته، یعنی فرمان الهیه. ما که عدد نیست از وحدت بکنیم، قرآن داره میفرماید واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. این انسجام، این وحدت، این برادری در همه کارها. شما الان این انسجام و وحدت اگه نباشه، موکبا به این صورت براتون همه کار مردمیه. مردم اومدن کنار هم با شوق، با اشتیاق دارن به این نتیجه همون وحدت و انسجام.
و روز به روز ما باید تلاش کنیم این وحدت در امت اسلامی در همه مجموعه ها بتونیم کارا رو پیش ببریم. هرچی ما وحدت داشته باشیم، هرچی انسجام داشته باشیم، برکات الهی ساری جاریه. چون اگر وحدت نباشه گناهه. چرا؟ چون وقتی ما توی مجموعه وحدت نباشه، انسجام نباشه، گناه هست، غیبت هست، دروغ هست، خیلی چیزایی دیگه. اون چی که تلاش می‌کنیم باید انجام بدیم. خب این مراسم به مناسبت شهادت تعدادی درگذشت تعدادی از زائرین پاکستانی است که خب در حادثه تصادف به رحمت ایزدی پیوستن. یاد همه‌شون رو گرامی داریم و برای همه مجروحین که در این حادثه جراحت برداشتن، مظلوم شدن، شفای عاجل از خدا متعال درخواست داریم و خیلی اطلاع کلام می‌کنیم چون مراسم یادبود این عزیزان هست و تشکر می‌کنم از عزیزانی که حضور دارن، برادران عزیز، خواهران گرامی.